بس خطرناک بو زرت صلی علی محمد مهمان ما خوش آمد زربنا دیو پیغمبری حکمی خلاف سون چیه زربنا صلی علی محمد زس و آل محمد به شخصنا مهمان ما خوش آمد زس پیغمبر خلاف سون سینا ماشي انت زرت بر محمد صلوات الله عجل فرجهم وعليك دقت بشيك ها من ظریف مرحله جلسه دیو گفتو ٹھیک بس انت مطالعه متان دقت کتو مبانا غلط فهمی پوچین یا نا مچوت پینه کو مچوت پینه این نیست من چیک پسونده ناس داره بر محمد صلوات زربنا ناس پیغمبر خلاف بسینا من ده ناس ينتا امر بسین حکم یعنی التماس بسین مهربانی پیغمبر کا درود تان شیک زرناس ینتی کنا طلب بسین ناس درود تان سمن صلی علی محمد زربنا ناس درود تان سمن ناس درود تان شیک زرین کوس فعل امر بنا جمله دعائیه اشتباه سو منا 2-3 سال پهلی حوزه علمی زربی شغبون که دارن هزون مرا منو بین گیم تاریخ بین جاپان ماچی ده زگزاق بین شو ساق پاکرچه ده کنار چیم سفارشی بسنا دسمی پاس بستم مده ده نمیک فینچه متریک پاس اینجوری و کنار ایوک بنا حزم چین کاتیون سن ندیرین دی اشتباه با بچمین مگرست تا گا شغبول استاچین گاو ngati kitab منبع اول این اودون دی جامعه مزر با چی واس بن زیر بنا بعض طلبه ها بعض طلبه محقق دونی ngati چی زیرو بعض طلبه از ادوزغا دانشگاه استاد مثل مرحوم مطهری تو پروفسور این شغبو سیلس بن چوک ده کنه غاز مزس بن هدیو مطهری نام به کار سو یعنی خلاف کتاب شو جام می پنچس میونی وقت بولن چوتن سونیا چانا دی بحث بی کنگتا سوا زیر بیسپرا یود نا نتان دی که یود اشکال تون از قبول بید رد بوز اما بعض آیونی نیست اشکال بید نا مدرسه اسنا عشری که یا ده گنده ده یود ده نتی معروف شخص عالم چی یود که سقیفه من سنسه این زیر کنچی یود یمتن گاما ششا دعای یاسوم بچیگنا زیارت عاشوره اول نسانی مطلب دو کنچیک اودوز زیر نوچین زسنارگنا اسلامیه سکولی کا صلو علی محمد صلوات لطکورا تنگ سے زیر فلان شخص پوزز کمان میتری گن زوگزاگا بین کنچی زخشگین مین دمیزدیس پیروزز ناز جواب تنگ ما مصلحت مسون لوکر سون زرنوک ادو پیرب تنگ زنده جواب اگر کا تو کیا منکر کا تو شزنا دلیل امر معروف زره چوق زر با چوق جواب تون زره داره کوز تاخیر بیان بس عصیان بزین نسبه بس خدا لچیا منکر پتون سن 1 سال دوک پنا دیا مصلحت میں چوق زر بو می پھیرب تنزین مصلحت میں چوق مزر نا جواب ما زر سیدا من مصلحت بزوک بس توس دگن زر نو کتاب بیان کنته ادعا بچنگا چن خط خمینی کا زر بنا نتاز کتاب بیا بوده کنستانس بین 4 سال سون سوال بی تانسه لوج بی نا جواب ماتنگ مایو لوج بی دام مصلحت مهنگت پا کی دولا اموسی جوانانو نیز ده کتاب بیا جواب کیون زره دیکا سامونه کیون نافع بی همین لا اقل اینا مجلس بی جواب تانچوک ناز دینگ دیکا زیز اسکیا اکن تانچوک ناز لنگاز زید اکن تانچوک البته ناز مهلت تانگ دیان تام ادی جواب کیون هفته ری کا تانگ ناز دیا هفته کا مهنه هفته کا بالاخره ادو سوغا تروبی میسکون مارکوس صلو علی محمد صلی بو فعل امر اینزرندو کرا جمله دعانا امر تشخیص تمام ماشز خورز مثال لا تنگنو بر محمد صلوات دیو زربان این امر گوس صلوات تنگندو سوال بدوین اگر کتو دیو کنته سوال صلوات لا ټکرا ما تنسپینا اللهم صلی زر اللهم دی کا نزګوره آل محمدی کا مهمان پو تنگ سے دیو تو کرا تنگ سے سوالی شکل امونن چون سے دیو امر حقیقی من چیا امر پو عرف گوار گوشین دو کا تو اگر امر کا تو این منگا چی چیز درچین من شربت درچمین ده دی کا صلوات تون زنا منگا چی لنگ سے نا صلوات تون درچین نا گنگما صلوات تون زنا امتصال پسوز بچین
داره دیا بله خو نازوکزاق بس متری یا بینکانچی این ناچین این کوری جگه که امو حتمان جوانونیز ده سقیفه چونسش از کن که حضرت زهرای فیقوس کیا والله المصیبت العظما زرد خواه چونسش از و دون اول نسانی زیارت عاشوری هم میتوب کنی شخص و احزار چنا احزار باز احزار مسومی صورت یانوک چین زسناریگنا خورا میدی که یان جواب تان چون نانگاز قبول بید یان چی بوک دی میزونه کیونه تا لوجدینا سون دو نظرنو دی کتاب بیع پستانند دو مستان ما چیستانی خط خمینی که زمان خمینی خط پستان برگوزیا اگر مثلا قرآن نه سنت زرنا قرآن نه سنت استانید پا بالاخره کو مانوزره چان پیدا مسون دیگه